मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे بفرمایید. چند تا دیگه؟ یه خورده دیگه مونده. اینم آخریش. دیگه من برم. آره. ممنونم. ممنون واسه چی؟ همینجوری. علی تو چند روزه که شرکت نرفتی. اگه ما بریم سفر تو نبودت کی مواظب شرکت میشه؟ قبلا که عمه حواسش بود. حسنا لطفا اسم اونو جلوی من نیار. معذرت میخوام، قصد بدی نداشتم. خب بگذاریم. چمدونتو جمع کنه و حرکت میکنیم. امروز؟ نمیتونیم هفته بعد بریم؟ نه حسنا، من یه خورده دیگه تو این خونه بمونم دیوونه میشم. من میخوام از اینجا دور بشم. میخوام باهات یه جای دور برم. من همیشه کنارتم. خدا رو شکر که تو کنارمی و پیشمی. حسنا تو من از داغون شدن نجات دادی. من میخوام همیشه کنارم باشی. من همیشه کنارت میمونم. تو چقدر زیبایی. من قبلا اینقدر از نزدیک ندیده بودمت. اگه بخوای از این حرفا بزنی پس من پا میشم میرم. نه من نمیذارم بری. از اینجور حرفات دلم بخواد میزنم. واقعا؟ چمدونتو جمع کنی. بهش فکر میکنم. مامانی برات یه خبر دارم. جواب بده دیگه مامان جون، جواب بده دیگه. الو بیلو بگو ببینم چطوری؟ مامان خیلی خوبم. بیلو تو واسه این زنگ نزدی که چلم مادر زن تو ما باید بیایم اونجا؟ ببین بیلو من واسه مراسمش نیومدم، الان چرا باید بیام اونجا؟ ای بابا مامان به حرفم گوش بده. میشنوم بگو. مامان یه خبر خوش برات دارم. خبر خوش؟ چه خبر خوشی؟ مامان من این خونه تمنا رو به اسم خودم کردمش. چی؟ بیلو داری راست میگی؟ آره راست میگم. آفرین پسرم، الان از شر اون تمنا خلاص. منظورت چیه؟ منظورم اینه که تمنا رو از اون خونه بیرون بنداز. مامان اون زن منه. خونه مال من باشه یا اون باید هر دوتامون با هم زندگی کنیم. آها
پس حرفت اینه؟ حرف منو به یاد داشته باش بیلو. من شیرم و حلالت نمی کنم. بهت میگم که 3 کلمه بگو، اونو طلاقش بده و از خونه پرتش کن بیرون. ببین مامان جون، بهت قول میدم که اون حتما ازت عذرخواهی کنه. اون عذرخواهی کنه؟ ای دیوونه احمق، این از توهمته. مامان همه اموال اون الان مال من شده. باور کنین که الان اون مجبور حرفمو قبول کنه. داری اشتباه میکنی. من اون مینا رو میشناسم، اون هیچ وقت حرفتو قبول نمیکنه. خب مامان حالا تو اینجوری نگو، بذار یه بار تلاشمو بکنم دیگه. باشه قبوله، فقط یه روز بهت مهلت میدم. اگه اون حرفتو قبول نکرد اون وقت من میام موهای دختره چش سفیدو میگیرم پرتش میکنم از خونه بیرون، فهمیدی؟ باشه مامان، تو وسایلتو کم کم جمع کن. اما چی ها؟ به بابا چی میگی؟ اون که راضی نمیشه. ماجد کجا جرأت داره که رو حرفم حرف بزنه؟ بیلو پسرم نیازی نیست که بهش واقعیتو بگیم. پسرم بهش بگو که مینا با رضایت خودش خونه رو به اسمت زده و خودش خارج از کشور رفته، به همین راحتی. مامان تو چقدر عاقلی. خب من دیگه باید قطع کنم. خداحافظ. خداحافظ پسرم، خداحافظ. خیلی عالی شد. پسرش همین باید همین جوری باشه دیگه. تلفن رو من قطع میکنی؟ انقدر عصبانی؟ من راحتت نمیذارم. دوباره بهت زنگ میزنم. چرا هی بهم زنگ میزنی ویکی؟ چرا انقدر عصبانی عزیز دلم؟ حرفتو بگو. چرا با هم تماس گرفتی؟ ویکی من نمیخوام باهات حرف بزنم. باشه بابا حرف نزن، ولی یه بار دیدنم که بیا. حرفای مزخرف نزن. من نمیخوام قیافتم ببینم، فهمیدی؟ ای بابا تو که خیلی دوستم داشتی. باشه نفرتتم قبول، اما بهاشو باید بپردازی مگه نه؟ یعنی چی؟ یعنی اینکه زمانش رسیده که قصه دومو بپردازی. چه قصدی؟ ای بابا بهای عکس‌ها رو دیگه. تو جیب منو پر میکنی و منم عکساتو پیش خودم نگه میدارم و به هیچ کسم نشونشون نمیدم. میفهمی که چی میگم؟ ویکی تو داری چی میگی؟ تازه من بهت 500,000 دادم. عزیز دلم این رقم کوچیک واسه عکسات کافی نیست. آخه اسم و رسم و خونواده و جایگاه تو خیلی بیشتر از اینا میارزه. من دیگه هیچ پولی ندارم که بهت بدم، فهمیدی؟ چرا عزیزم؟ مگه مامان تو اون پسر دایید کجا؟ از اونا بگیر. ویکی ما خونه علیو ترک کردیم. چرا دختر؟ مگه چه اتفاقی افتاده؟ اون که واسه تو مامانت جونشم میداد. این مسئله شخصی منه. تو هم دیگه لزومی نداره که به من زنگ بزنی. در ضمن من دیگه بهت یه روپی هم نمیدم، فهمیدی؟ باشه پس منم عکساتو تو فضای مجازی پخش میکنم. بعد نگی نگفتی یا هنوزم وقت داری نظرتو عوض کنی. منتظر تماس بعدیم باش. ویکی الو.
چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. وسایل رو گذاشتی تو ماشین؟ بله آقا گذاشتم. علی تو این سفر رو به خاطر من میری. حالا چه نیازی به این سفر بود؟ به خاطرتونه، به خاطر خودمون. ولی از کجا معلوم وقتی که از اونجا برگردیم همه چیزو فراموش کنیم؟ چرا که نه؟ خاطرات جدیدی که با تو میسازم خاطرات قدیمی از بین میبره. علی تو خیلی خوبی. اینو که خودم هم میدونم، ولی نه بیشتر از تو. تو بیشتر از من خوبی. حالا بریم؟ چه اتفاقی بود که افتاد؟ من هیچ وقت تو زندگیم نمیخواستم همچین چیزی بشه، ولی بازم چرا تقدیر اینقدر منو فریب داد؟ کاش به حرفای علی گوش میدادم، الان زندگیم یه جور دیگه بود. علی تو چقدر منو دوست داشتی، ولی من در عوض باهات چی کار کردم؟ باهات چی کار کردم؟ تو داری چی کار میکنی؟ مگه نمیبینی؟ میخوام بخوابم. خب برو تو اتاق خودت بخواب. از امروز این اتاق منه. تو عقل تو از دست دادی؟ از اینجا برو بیرون. برعکس الان دیگه عقل تو سر جاش میاد. این چه طرز حرف زدن با منه؟ همونجوری که یه مرد باید با زنش حرف بزنه. برای آخرین بار بهت میگم من زن تو نیستم و تو هم شوهر من نیستی. تو داری چی کار میکنی؟ دستمو ول کن. بهت گفتم دستمو ول کن. ببین الان تو حواست سر جاش نیست، بعدن خیلی پشیمون میشی. بس دیگه دهن تو ببند. باید زن من بشی. خیلی نقش آدم خوبه رو بازی کردم، الان که دیگه ولت نمی کنم. وایسا وایسا کجا میری؟ وایسا جلو نیا، نزدیک من نیا وگرنه میکشمت. از اتاق من برو بیرون. من فکرشم نمی کردم که اینقدر میتونی عوضی باشی. دیگه نمیخوام یه روز دیگه هم باهات بمونم. از اینجا برو بیرون. تو کار خوبی نمی کنی. حرف منو قبول کن، من خوشبختت میکنم. یه قدم دیگه نزدیک نشو. دروغ نمیگم، همینجا میکشمت. از اینجا برو بیرون. پشیمون میشی. از اینجا برو بیرون. بیرون بیرون. از اینجا برو بیرون. خیلی پشیمون میشی. برو بیرون.
ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. کار خوبی نکردی تمنا. تو بیلو رو خیلی عصبانی کردی. حالا ببین باهات چی کار میکنم. اگه کاری نکردم به پام بیفتی و التماسمو بکنی. مامان راست میگه. تو لیاقت هیچ چی رو نداری تمنا. تو منو نمیشناسی. از این به بعد انتقام هر بی احترامی که بهم کردی رو ازت میگیرم. اینم از اتاق. معذرت میخوام که نتونستم سویت رزرو کنم. اونجوری من تو سالن میخوابیدم و تو اتاق. نه مشکلی نداره، ما میتونیم اینجا بمونیم. من اینجا رو مبل میخوابم، تو رو تخت بخواب. نه نیازی نیست. تو بیا روی تخت این بخواب. چرفیه میزنی آخه. من همینجا رو مبل میخوابم و تو برو رو تخت بخواب. اما اینجوری که پس یه کاری میکنیم، من اون طرف میخوابم، تو این طرف. همینجوری بخوایم بحث کنیم صبح میشه. تو برو رو تخت بخواب، منم همینجا رو مبل میخوابم. زمانش رسیده که قسط دومو بپردازی. ای بابا بهای عکسا دیگه. تو جیب منو پر کن، منم عکساتو پیش خودم نگه میدارم. به هیچ کی هم نشونشون نمیدم. اتفاقی افتاده انی؟ چیزی شده؟ چیزی نیست. چه اتفاقی؟ من میدونم که تو به خاطر من ناراحتی، مگه نه؟ من چه جور مادریم؟ والدین به خاطر خوشحالی بچه هاشون چه کارایی که نمی کنن و من خوشحالی تنها فرزندم و ازش گرفتم. شما چرا اینطوری فکر میکنی مامان؟ چرا فکر نکنم؟ از وقتی که تو اینجا اومدی من میدونم که خوشحال نیستی. نمیتونی اینجا بمونی. اینی من از علی عذرخواهی میکنم. تو دوباره خونش برگرد ها. و شما؟ نگران من نباش. از این به بعد اینجا زندگی میکنم. مامان، من شما رو تنها نمیذارم. هر جایی بریم با هم میریم. اما اینی تو نمیتونی اینجا زندگی کنی. این خونه، مردمای اینجا، این محل، تو نمیتونی با اینجا کنار بیای. شما به هم یاد دادین نه؟ هر اتفاقی هم بیفته مامان، ما با هم باهاش روبرو میشیم. نمیتونم اشکو تو چشاتون ببینم.
خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. تو خیلی دیوونه ای، درست مثل مامانت. من میرم غذا رو گرم کنم، با هم شام بخوریم. چی کار کنم؟ به مامان چطوری در مورد ویکی بگم؟ اون خیلی ناراحته. اما اگه ویکی اشتباه کنه چی کار کنم؟ من دیگه رو ندارم به کسی نگاه کنم. شب بخیر. چیه علی؟ کاریه. نه سب کن بهت گفته به من میخندی ها؟ بهت گفته بودم. سب کن بهت گفته بودم. باشه معذرت میخوام. تو این ور بخواب، من اون ور میخوابم. چه بهتر؟ ممنون. این مال منه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید.
حساب من پول نیست؟ این چطور ممکنه؟ سلام آقای مدیر. راستش از بانکتون به هم پیام اومده که تو حسابم پول نیست، ولی این چطور ممکنه؟ چی؟ شوهر من؟ ولی من که بهش چک. باشه من میبینم. تو حساب من پول نیست. نکنه بیلو؟ بیلو چی شده خانم جان؟ بیلو کجاست؟ آقا بیلو بیرونه. صداش بزن. ولی خانم جان چند نفر باهاشونن. کیا؟ نمیدونم خانم، دارن بهشون خونه رو نشون میدن. یعنی چی دارن خونه رو میبینن؟ راستش اونا داشتن میگفتن که خونه رو میخرن و آقا با خوشحالی داشت خونه رو بهشون نشون میداد. اون چطور جرأت کرده خونه منو به یکی دیگه نشون بده؟ از اینجا برو بیرون. من اینجوری ولت نمی کنم بیلو. تو قبلا هم اینجا اومدی؟ آره، خیلی هم زیاد. ولی من قبلا همچین جایی نیومدم. اینجا واقعا برای من خیلی قشنگه. اگه قسمت باشه بازم. خودت چی پس؟ من سردم نمیشه، ولی اگه تو سردت بشه من نمیتونم تحمل کنم. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.